حضرت زهرا و حضرت خدیجه علیهم السلام الگو هستن برای مرد و زن، برای هر مؤمن و مؤمنه‌ای، بالخصوص خانم‌ها، بالخصوص خانم‌های جوان و نوجوان. اینا سعی کنن الگو بگیرن، هرچی میشنون، میخونن، میبینن راجع به حضرت زهرا سلام الله علیها، حضرت خدیجه رضوان الله علیها، تصمیم بگیرید از همین حالا شروع کنید، خورده خورده شروع کنید. آدمی که تصمیم گرفت کم و بیش موفق میشه، وقت آخرش هم یه روزی دنیا خلاص میشه. وقتی که خلاص شد اون وقت چی؟